بسم الله الرحمن الرحیم. اگه از ما بپرسن آقا یه عاشورا چیه؟ هی هر سال میاد شما عاشورا، هی حسین میکنید، هی به سر خودتون میزنید که چی میخواید بگید؟ باید بگیم آقا ما حرف آقامو نمیخوایم بگید. ما هر سال میخوایم تجدید حیات بکنیم. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. باید بگیم آقا عاشورا روز تجدید حیات ماست. ما میخواهیم بیاییم در این کوثر حسینی شستشو بکنیم، تجدید حیات بکنیم، روح خودمون رو شستشو بدیم، خودمون رو زنده کنیم، از نو مبادئ اسلام رو بیاموزیم، مبانی اسلام رو بیاموزیم، روح اسلام رو بخوایم از نو به خودمون تزریق بکنیم. ما نمیخوایم که در ما فراموش بشود حس امر به معروف و نهی از منکر، احساس شهادت، احساس جهاد، این روح فداکاری در راه حق رو نمیخوایم که در ما بمیرد. این فلسفه عاشوراست. نه گناه کردن و بعد به نام حسین ابن علی گفت بخشیدن. گناه بکنیم بعد الکی بیم توی مجلسی شرکت کنیم بعد بگیم خب دیگه گناهان من بخشیده شد. گناه اون وقت بخشیده میشه که روح ما پیوندی بخورد با روح حسین ابن علی. اگه پیوند بخوره گناه ها قطعا بخشیده میشه، ولی علامت بخشیده شدنش اینه که دو مرتبه دیگه دنبال اون گناه ما نمیریم، میشیم حسینی. وقتی حسینی شدیم یه پرتوبی از روح حسین ابن علی در روح ما تابید، دیگه گرد اون گناه نمیریم. اما گناه بکنیم از مجلس حسین ابن علی بریم، پس فردا با دو مرتبه دنبال اون گناه هم بریم، پس روح ما با روح حسین ابن علی پیوند نخواهد.